دوستی موسم نیست که بیاید و برای مدتی باشه و فضا رو عوض کنه و برگرده. نه، بارونم نیست که شرشر بباره و تموم بشه و بره. آتشم نیست که شعله ور بشه، بسوزونه، خاک سر بشه و تموم بشه. نه، آفتابم نیست که طلوع کنه، بدرخشه و بعد بره پشت اون ابرها توی دریا غایب بشه و تاریک کنه همه جا را. گل هم نیست که برای چند روزی بشکفه و بعدن هم پژمرده بشه بره تمام. نه، دوستی نفسه. تا هست همه چی هست، وقتی نیست عین آدم مرده. دوستی عین آینه است و سایه. آینه به دروغ نمیگه و سایه هر جا بری همراهته. مبنای دوستی بر ثروت نباشه. دوستای خوب و وفادار اکثرا نادارن. اگر دنبال دوست بی عیبی، باور کن همیشه تنها خواهی ماند. دوستی کردن خیلی کار آسونیه، یعنی نوشتن خاک بر روی خاک، ولی ادای حق دوستی خیلی دشواره، یعنی نوشتن آب بر روی آب. اگر رواج دوستی در این دنیا نبود، ما همیشه از این تجربه بی بهره میموندیم که یک غیرم میتونه از خودی خیلی بهتر از آب در بیاد، مگه نه؟ دوستی هر زمان رو به خوشی تبدیل میکنه، هر اشکی را به لبخند و هر تاریکی را به روشنایی.